ایدی تو همش تو بسته تو کوبری بیایی رو ایدی آقا آدم با کاشان خواستم اینجا بری یه کاری کن بری برگونه این چی بستو بیا تا بکاری تو خواستیم زمین رو چاله بره یه خونه بستو بیا گناه داری؟ پینارو چی خبره؟ هیچ باشه لره میارم هر چی خبره چی میکنم چی خبره؟ چی خبره؟ من زبون نوری نه زبون نارم زبونی هیچی نخوام نونی خبره؟ نه هیچی نه میارم میاد؟ تا پوشی دیدم پاتا برو دوباره بپوشون بیا بله باش نه همینجاست بوتا برو تابتان نه خوش باز آرومت شده بکنی بوتا بریم باهاش بازی میکرد یه برو بالا کسی بشن بشین یا بشین کسیفش نکن یا دعوت کن
این بازار ما خراب چه توی چی اسمش رو بگی که بیارم از اینو شیرم میخواد؟ یه پلاستیک زمان بودم رو بودم از اینی که در باشه اسلام محکم دست بگرم چون سویلش برده چون سویل سیبی بردی قربونم فقط سکر عادی یعنی سوم 18 همیه بود در ندارم دست بگرم یا ممنون Ja, بشه اپراتور آوازن کتامه چهارتان نونم تیی بس باش. نونم آوردم دلم بیا جانم بابا ما هیچ نه خوراکی نه بس آباقانش تعمیرگاه. این همه وسیله؟ تیمو بیا قرضی دارم سپری شهرهای اسلام زنی؟ من نگم فقط یه دونه نوسیده نه میزه شما بیا حتی خالیه خیار شد؟ نه چقدر بیرونه؟ الان بریم بیا چقدر اپراتور؟ نونم یک خورده ای فکر کنم. چرا اینه نیسته؟ که 10-15 روز پیش نمیدمت. چرا 15 روز وقت خواب کم شده خواب شده پیل نشم گوشواره دور مدر آوردم دامه پیا ایدی هم فقط سر خودم کار کنه من شم 3 روز بیشتر میمونه نیستم چطور خواهم به وسیله با خون برم من نه پیاده چه گفت بجز
لباس لورده هیچی به این هونه نیبری میخوای یه کاری کنه برعکس دنیا هم اون کاره رو انجام بده امروز دستانکی من رفتم اون روز آخر یه قلقله که نگید چه ایگم ایدی من نبایی به حتی خالی وسیله بسو بیا گو بره نوم بسو بیا گو بره قرض بکن گو بره نوم بسو بیا گوی با پینا نارم با اینو برای احتال نامون سخو گو بره قرضی همه وسیله بیام سیشنه تمام گوشواره دوره ندام بپیام خب وقتی نیست باید بیاری من دست روز دنی خیلی به ایمونه بزنیم سرم خب من دیگه بلگی هم به ایمونه نبریم بی خود چیزی خوش که حالا بینی بی خود که یا با خود که نفهمیم خوردشی که نمانده وقتی اجازه بعد ندام هیچ یکی ای وسیله لباری حتی با مدر اومد وسیله آشپزخونه زنگ نموزه هیچ که میشه یک چاله هیچ چیش خالی به درد شیپه من دست هم اگه گوشواری دور زیاد ارزش ناشته بگه همش زیاد نزن دمه همه شواره بسنه بیا اگه چهش کنم برش کو بیسی خوش حرف مفتی زنه سن برید برای شکار کنه شکایت نبکنه من یه بخور راست بپیا اونه شیخا خب ما نه میتر آواره کنه بوم و سر آماده و بون آرده که خیلی بره میکن نه نیرم اره بکن من نیرم سی چه نیره؟ همیده مزه مسارا همیده نه زیبه تنگه سارا. سیده برای دوباره از این بترش بره میکن ایدی نه خواهم راستم خیلی کوری باسی وقتی ما جایگاه این آرام کوری خیلی باسی وقتی 3 روز بهمونه که نام سره خیلی کوری باسی تو دوباره برای معتاده بوی اره نه کن خواستی تا ولی نواتم برم جا قربونت ایدی سفره پنکی؟ یه خواستی زمینی درست کیم؟ تا بخوریم برسان برم من یه جای کاری پیدا کنم ها؟ تیجه برای دنبال کار؟ نه تیره حالا تا یه دو تا قاشق بپیم دستم بند آیه بله هم پیدا شدون ممی سایتن هم خیلی درار نظره بنا دوری که بینیم به چه طرفی شیر مهارت به فلان قرضه که تین هنی رو ببال دست سوس بیارم؟ نه ای خود دوست داریم چه تفاوتی نگاه فکری بالاخره 2 روزه باید از زیر برم دوست دارم یه تولد خیلی قشنگ سیلنا بگیرم بعدش یه تصمیماتی دارم خامونون اجرا کنم خواهم ایدینه برم کن بعد از او ولش کنم و برسی خوش من زندگی خونه ادامه بیام طوری نیو بود نداشتیم سکون یه خوردم حسابم پیل پسک الان میخوام برم سیلنا یکم باد کنک مسیله بخیر یه کیکی درست کنم سیش که تولدشه ما صبح سلامتی دوست دارم یه خاطره خوبی بهم داشته بود میخوام یه مدت با خودم جداش کنم چطور؟ یایده میشه باباش
یا خواهش کنم با مامانم که باباش ضبطش کنم تا زمانی که بتونم یه خونه‌ای یه اتاق یه چیزی سیلنا درست کنم که بدونم در آرامش با خودم زندگی کنم. خیلی سخت سیر میخوام دیر لنا با اما انگار این دیری نیاز تا خودم پیدا کنم، نیازی که بفهمم دارم چی کنم. هرچی منتظرم ایدی یه کاری کنه اصلا ایدی هیچ کاری میکنه. خوش از به مریضی و معتادم. من آدم ولی شناختم که معتادن و اینقدر مسئولیت پذیره. سرشگان بره نون بسونه به مثلا مغازه‌دار یه چیز قرض دوباره قرض مثل قرض ایدی ایدی بله میخوام برم کورو یه خب وسیله نای سونو میارم تولدش کار داری؟ این خواه وسیلت چی برای بیاری بیده چی بله گوش بارستش بس فهمت نیست بدرسش آره درست ماما پا تمس کن پا تمس اینجا ماما ماشین اواخراتور اینجا پا نظریم بریم رو بادا ماما شلوغی رو مراسمه یه برزام زینه مال دادگستری بی کسی مرده ها؟ زینه مال دادگستری بی کارمند دادگستری بی خیلی هم شلوغ بی اینقدر ماشی رو زیر دا بیامردش یکی میره یکی به دنیا یا بله زندگی ادامه داره زندگی خیلی به پوست پیازی بنده مدرسه محمد صادق بود همون سربازی اونجا محمد صادق میره خب اون وقت سرباز اونجا بود آره مامان باید برم مدرسه تو بیار حواسم بشه خب دخترم هلند میدن دخترها ولید نمیدم مامان باید خودت تنهایی بری اونجا چرا؟ باید یاد بگیری تنهایی بری مدرسه مامان تو برسونه اون وقت تو در بیا ببرم اونجا خب اون وقت من
جلسه بیای باشه؟ اتوبوس می‌دوز. ماشین عروس مامان تو برو پیش اتوبوس. چکار مامان. یا با امیر پارک اینجا بخوایم بریم مامان خسته نباش. سلام. از این بادکنکی بزرگ عدد 3 عدد 3 هم بلد نیست. زحمت می‌دی؟ چه رنگی؟ سفید رو سفید ناره نقره‌ای. نقره‌ای داره این دونه چنده؟ اینا نه یه تیکه نیست اینا چند متری هم بسیار؟ میشم شماره 3 هم میخواستم طلایی دوست داره نقره‌ای؟ اینه طلایی؟ اینم برای دخترچی خوشگله برم بیا ماما میذاری کلا تو سرت بمونه؟ قیمت کلاه رو میگی چقدر؟ 50 تومن فرق. از اینا دوست داری؟ از اینا ماما؟ از اینا؟ از اینا؟ 5 تا دونه؟ نه از اینا ماما کلاه 50 تومنیه سلام ما همون کلاه رو میخوایی یا میخوای عوض کنم کلاه رو برات؟ همون خوبه؟ بی زحمت حساب شروع بدی؟ دورید هم؟ از کدوم؟ کدوم چیه؟ این؟ اینا؟
گوشواره بخرم. بده بیا. ماما دیگه شیکو نخوام. باشه بیا. من خودم ما ببین تو لبوهای خورشل داره نگاه نگاه. بیا. سلام. خسته نباشی. هر رنگ ثابت کن. حلقه دوری چون گوشواره سیلاش ما خلاص کن حالا می‌کنم. مامان بیا ببین چی برات گرفتم. گوشواره خوشگله بیا بیا. دوره چیشه خوشگله بیا. ناراحت بودی گوشوارت گرفتم. الان می‌دوش یه جا گوشواره ناز و خوشگل. تمام شد. خوبه؟ الان بکشم. این دوره چیشه قشنگه دخترم وایسا. تموم شد. بفرمایید. ممنون تشکر. مرسی. 24 26. چی میخوای؟ کیک میخوای؟ باشه من کیک هم برات میخوام. تمام بزنه؟ حالا گوشوارات. مرسی از تشکر. بریم مامان؟ بایده بید. نه بابوه؟ نه بابا چه خوشگله؟ ببریم دستم بده دست مامان خوشحالی گوشواره برات گرفتم. عمو بردشو مامانی ولی برات یه جفت گوشواره خیلی خوشگل‌تر خریدم. اینجا کو؟ اینجا آره خیلی قشنگن گوشوارات. دوره چی شد بگم. آره عمو بردشو ماما. چه دادی؟ یکی ازم پول میخواست ولی ببین چه گوشواره خوشگلی برات خریدم. آره؟ بابا ایدیه ببینم چی کارمون داره. الو ایدی سلام خوبی؟ ما سیلنا یکم واسه لبسم چت بی تو کورنی و مالی؟ بدن دردت بهتر رو بی؟ خدا رو شوی رمیه جفت گوشواره سیلنا هستم خوشحال بی لنا 170 دایم کاری باری